فرهنگ اصیل هر یک خلق و ملت پیش از همه با روایت و اسطوره، اندیشه‌های مردمی، عنعنه‌های ملی، معارف دینی و فضیلت‌های اخلاقی در طول عصرها شکل یافته در نظر تاریخی و فرهنگی شامل مضمون‌های رمزی و تمثیل‌های دارای خصوصیت‌های طبیعی و اجتماعی و جهانبینی و کیهانشناسی تجسم یابد که آنها را توسط تجلیل جشن و مراسم‌های ملی و مردمی تعبیر و تعویل و ارزیابی نمودن ممکن است. نوروز نیز یکی از عیدهای قدیم‌ترین تاجیکان به شمار می‌رود، طوری که در سرچشمه‌ها آمده است اولین کسی که این عید را جشن گرفت پادشاه فارس با نام جمشید بود. نوروز با قرار مجمع عمومی سازمان ملل متحد به یک عید جهانی تبدیل یافته است. همین است که امروز در صحن دانشگاه دولتی کلاه به نام عبدالله رودکی نوروز جهانی را در سطح بلند سیاسی و فرهنگی تجلیل نموده‌اند. در صحن دانشگاه دانشجویان هر فاکولته خوان عیدانه آراسته جشن نوروز را پیوندگر نسل امروز به رسم ارزش‌های ملی، مهر و صداقت و عنعنه نیاگان معنیداد نمودند. نظیر چنین تنتنه را شاید کم نفران دیدند. اینجا برعکس بسیاری از جشن‌های نوروزی همه چیز طبیعی بود. کودکانی در گهواره‌ها خواه، الله‌های شیرین مادران، دوغکشی، سوملک‌پزی، فروتاو، دلده، طبق تراشی، سبد بافی، نمدمالی و حتی طاووس و مرغ‌ها، شتر و اسب‌های سیاه و سفید و برچه‌های شیرباز. همه گلدختران اشتراکداران جشن نوروزی در تن چکن و اطلس داشتند و جوانان در سر تافه چکن. صدای کرنه و سرنه به دار فلک رفت. همه فاکولته‌ها به جشن آمادگی جدی گرفته بودند و هنرنمایی می‌کردند. فلک می‌سراییدند، رقص‌های دلچسب می‌کردند، پنجربازی می‌کردند، سوملک می‌پختند و دلده، اسب سواری می‌کردند و گوگردانی. نمایش‌های تئاتری کنانیده شده کشت و کار، زنان پیوستچی خیلی خاطرمان بودند. در میدان نزد دانشگاه از بسیاری اشتراکداران و تماشابینان جشنواره و معنای اصلیش جای سوزن‌زنی نمانده بود. هیئت کمیسیه تدارکاتی از دستاورد و نمایش فرهنگی دانشجویان فاکولته‌ها دیدن کردند. در خوان نوروزی فاکولته‌ها رعایت رسم و آیین‌ها، گستردن خوان هفسین و هفشین، تشکیل مسابقه‌های ورزشی، آماده ساختن طعام‌های ملی و استقبال نوروز یک رکن اساسی این جشن نیاگان بود. هنگامی برآمد خویش رکتور دانشگاه دولتی کلاه دکتر علم پداگوژیک پروفسور میرعلی‌زاده عبدالسلام مصطفی همگان را به مناسبت فرارسی جشن جهانی نوروز تبریک و تهنیت نمودند. ضمن برآمدشان رکتور دانشگاه قید کردند که نوروز واقعا از مبارکترین جشن‌های ملی ما تاجیکان و دیگر مردم حوزه نوروز به حساب رفته. از زمانهای قدیم تا به این روز با غایه‌های عالی بشردوستانه خویش، دوستی و رفاقت، همکاری و همبستگی، سازندگی و آبادکاری، انسان دوستی و خیرخواهی و شکرگزاری از زیبایی و نعمت‌های فراوان طبیعت مردم را گرد هم می‌آورد. محض به همین خاطر مجمع عمومی سازمان ملل متحد 23 فوریه سال 2010 در اجلاسی 64 اسامبله ژنرالی هنگام بررسی میراث فرهنگی غیرمادی بشری وارد نمودن جشن نوروز خطنامه را تحت عنوان فرهنگ صلح قبول نمود. هیئت استادان و دانشجویان مؤسسه به خاطر احترام گذاشتن به سنت‌های قدیمی ملت تمدن‌آفر تاجیک و عملی نمودن رکن‌های نوروز با تشکیل محفل‌های عیدانه این جشن را با روحیه افتخارمندی از صلح و ثبات وطن پیشواز گرفتند. در پایان هیئت کمیسیه تدارکاتی برای تهیه خوان نوروزی همه فاکولته‌های دانشگاه را به حضورگذاری نموده جایهای زیرین را معین نمودند و با افتخارنامه و تحفه‌ها سرفراز گردانیده شد. جای یکم فاکولته مالیه و اقتصادی، جای دوم فاکولته فیلولوژی تاجیک و ژورنالیستیک و فاکولته اقتصاد و اداره، جای سوم فاکولته فیلولوژی خارجی و فاکولته فیلولوژی روس. نوروز از جمله جشن‌های قدیمی محسوب گردیده به قول پیدایش آن به زمان حضرت آدم و کیومرث و پندار دیگر و دوران جمشید و فکر سوم و چهارم و عصر زرتشتیان راست می‌آید و باز اندیشه‌های هم رایج‌اند که عصرها مردمان آن را گرامی می‌دارند و چون با بهار توأم می‌آید و سر سال است جشن بهار و جشن سال نو نیز قلمداد می‌شود. در نوروز آدمان به آبادکاری، سفیدسازی دیوارهای خانه‌دانشان دست می‌زنند.
از حال و احوال بیماران خبر میگیرند. در گذشته اگر نسبت به یکدیگر یگان کینه و عداوت داشتند بخشایش میکنند، ظرفهای شکسته را میپرتویند، گلخن میافروزند و در بعضی منطقه ها باشد هواپرک میکنند، یعنی از بالای آتش میجهند.